یک زمانی بود که اگر شما تقیه میکردید، پنهان میکردید، میگفتن ما نه لعنت نمیکنیم. ابوبکر صحابی رضی الله، عمر صحابی رضی الله. تقیه میکردید، مردم باور میکردن، گول میخوردن. دیگر الان فایده ندارد. اونها میدانند، واضح و روشنه. گروه هایی که بر علیه شیعه کارهای تروریستی انجام میدهند، اینها یک عده مبلغ دارن، یک عده کسانی که متخصص هستن در تکفیر شیعیان. اونها مواد زیادی جمع آوری کردن از کتاب های شیعه، از کتاب های علامه مجلسی، از کتاب های دیگر علماء شیعه که بله ابوبکر و عمر را اینا کافر میگن. کشف الاسرار، کلمات خود آقای خمینی که گفته عمر مخالف قرآن بود، اون حرفا رو میارن نشان میدن که این شیعیان که پنهان میکنه که ما ابوبکر و عمر را بد میگیم، این حرفاشون دروغه. ببینیم در کتابای خود این چنین گفتن، بگیم لعنت نمیکنیم یا ابوبکر و عمر را تکفیر نمیکنیم، این کلام باطل.